سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعاً از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای اپیزود 5 از تحلیل و تفسیر رباعیات خیام. خب رسیدیم به قسمت 5 از تحلیل و تفسیر رباعیات خیام. میدونم خیلی وقت منتظر هستید، میدونم کمی دیر شده، اما عذرخواهی میکنم، چاره ای نیست. باید فواصل بین این اپیزودها رو تا حد امکان حفظ بکنیم، از این جهت که محتوایی که ارائه میکنم خدمتون در این پلیلیست در تفسیر رباعیات خیام کمی حساسیت زا هست و من خدای نکرده نمیخوام کانال دچار مشکل بشه. هدف من ایجاد چالش برای تفکر هست و ممکنه این تفکر با تفکر غالب در تناقض باشه. از همین جهت ممکنه که این چالش‌های متعدد در انتها خودم رو دچار چالش بکنه. برای همین فواصل بین این اپیزودها رو چاره‌ای ندارم که حفظ بکنم. 15 رباعی از رباعیات خیام رو در قالب 4 پست تقدیم حضورتون کردم، تحلیل و تفسیر کردیم. اگر تماشا نفرمودید لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم، مشاهده بفرمایید، خالی از لطف نیست. از سری پست های پربازدید این کانال بود و خب به فراخور موضوع در هر قسمت پرداختیم به یک مسئله و شرح و بستش دادیم. اما اگر از جمعی جهات بخوایم بهش نگاه بکنیم، با توجه به اینکه قسمت اول رباعیات خیام، یعنی 15 رباعی که تقدیم حضورتون کردم و تموم شد، مربوط میشد به مسئله راز آفرینش و خب بارها و بارها در این 4 قسمت عرض کردم نگاه جامعه به مسئله آفرینش و خلقت از دیرباز تا کنون، مخصوصا در این مرز و بوم، ایدئولوژیک بوده. بررسی کردیم و نقد کردیم این ایدئولوژی رو از نگاه خیام. اما این ایدئولوژی اصلا خودش چی هست؟ ایدئولوژی رو اگر بخوام براتون تعریف بکنم، یک نظام فکری و رفتاری بر پایه مطلق پنداری یک ماهیت یا یک موضوعه. بنابراین این نوع نگاه، وقتی شما یه چیزی رو مطلق میپندارید، باعث میشه هیچ وقت به پایه ها و ارکان این چیزی که مطلق پنداشتیدش فکر نکنید و ایراد شک نکنید. بدون اینکه ایرادی بهش وارد بکنید ملزم به پذیرشش هستید و خب مذهب هم نوعی از انواع این ایدئولوژی ها هست که ابتدا و انتهای خلقت رو براتون مطلق پنداشته. گفته خلقت این شکلیه که من میگم، این شکلی خلق شدید، مسیر زندگی اینه، آخرش هم که میمیرید این شکلیه و همش هم مطلقه و شما نمیتونید بهش شک وارد بکنید. نه تنها نمیتونید زیر سوال ببریدش، حقیقتا اجازه شک کردن هم بهش ندارید. بنابراین در 4 پست قبلی به همین موضوع پرداختیم، چون تمام مسائلی که براتون مطرح کردم در 4 پست قبلی و از نگاه خیام خیلی تند و تیز نقدشون کردیم، همه ایدئولوژیک بودن. نگاه ایدئولوژی به مسئله خلقت، نگاه ایدئولوژی به مسئله آخرت و تقابل بین علم و دین رو در قسمت 3 عرض کردم خدمتون و در قسمت آخر هم پرداختیم به رابطه نگاه خیام و نقد خیام به عرفان و عملاً توهم عارفانه. به این علت در قسمت آخر ورود کردیم به نقد عرفان از دیدگاه خیام که برخی اصرار دارن که خیام رو در این چارچوب جا بدن، در تصوف جا بدن و در چارچوب فکری خودشون تصاحبش بکنن، خیام رو به نفع تصوف در تلاش بودن هستن که خیام رو صوفی خطاب بکنن، که خب عملاً متوجه موضوع شدیم که این یک سوء استفاده بیشتر نیست از نام خیام. خیام تکلیفش مشخصه. خیام در چارچوب‌های ایدئولوژیک نمی گنجه. اصلا رسالت خیام اینه. خیام حقیقت قابل فهم از این جهان رو مثل یک سیلی به صورت خیس ما میزنه و ما رو از خواب غفلت بیدار میکنه. نمیدونم دقت کردید یا نه، یه وقتایی در خواب عرق میکنیم، صورتمون خیس عرق هست. خیام سیلی میکوبه به صورتمون و ما رو از این خواب بیدار میکنه و بهمون هشدار میده که وقتتون تنگه. درگیر این خواب غفلت اگر بشید، همین مدت محدود زندگی رو هم از دست خواهید داد. از طرفی خیام سمبل یک روح شکنجه دیده و ناله خرد هم هست. از چه جهت عرض میکنم؟ خرد در نگاه او با فرهنگ ایرانی عجین بود، اما رفت زیر تیغ تفکر ادیان سامی و کم کم خیام تفکر دینی رو بر خرد چیره شده میدید
و خب این موضوع زندگی رو براش واقعا ملال‌آور و سخت کرده بود. حالا در این قسمت و قسمت‌های بعدی، در 3-4 قسمت بعدی میپردازیم به بخشی از رباعیات خیام که درد زندگی است. نشون میده که او چقدر در این زندگی درد میکشیده. بنابراین در معدود اشعاری هم که در قالب رباعی سروده، با نهایت جرأت، بدون ترس و بدون پروا، با یک منطق بسیار بی‌رحم اما اصولی، نشون میده که فلسفه دستوری و مذهبین معاصرین و همدوره‌های خودش رو نمیپذیره. اصلا او پشت پا میزنه به این نوع تفکر ایدئولوژیک و با دلیل و منطق به اینا میگه من اصلا قبول ندارم شما چی دارید میگید. من فکر میکنم شما خودتونم نمیفهمید چی دارید میگید، یا واقعا خودتونم نمیفهمید، یا اتفاقا خیلی خوب میفهمید. این نظام فکری رو علم کردید که مردم رو دور خودتون جمع بکنید، از عقوبت و عذاب در آخرت اینها رو بترسونید و به این شکل بگید ما میدونیم چی برای شما خوبه و مهارشون کنید. و خب خودتون میتونید تصور بکنید یه همچین نوع نگاهی در 1000 سال پیش چه تأثیر و تأثیراتی میتونست داشته باشه. میتاختن به خیام. حالا نمیتونستن دست بهش بزنن کاری باش بکنن. شخصیت بسیار تاثیرگذاری بود، در زمان خودش هم مشهور بود، بروبیایی به دربار داشت. حالا جلوتر عرض میکنم خدمتتون اینکه بروبیا به دربار داشت از این جهت نبود که شیفته این بود که در دربار تردد بکنه. او وجهه علمی داشت، مغز ریاضیدانی داشت، او به نجوم مسلط بود و خب دربار از اون میخواست که او بیاد بره تقویم تدوین بکنه و بنابراین شخصیت تاثیرگذار و بزرگی بود، وجهه علمی داشت، نمیتونستن بهش دست بزنن، اما دریغ نمیکردن از اینکه در کلام بتازن به او. در کتاب اخبار العلماء به اخبار الحکما، فکر میکنم من اگر اشتباه نکنم در سال 646 هجری قمری تالیف شده این کتاب. اینو سرچ بفرمایید، خیلی مطمئن نیستم اما فکر میکنم 646 بود. اصلا با لحنی از اشعار خیام یاد شده که من برای اینکه کلمه رو جان اندازم دقیقاً از روش میخونم نوشتم. با این لحن از اشعار خیام یاد شده. باطن این اشعار برای شریعت همچون مارهای گزنده و سلسله زنجیرهای زلال بود. یعنی شما ببینید چه شکلی از این اشعار یاد میکنن. یعنی درون مایه این اشعار برای شریعت مثل مار گزنده بود، این گونه میگزید شریعت رو و سلسله زنجیرهای زلال بود. کسی درگیر این اشعار میشد و میخوند مسیرش به گمراهی ختم میشد. بنابراین خودتون تصور بکنید دیگه زندگی خیام و امثال خیام در میان همچین جامعه مذهب زده مطلق پرستی که اصلا قرار نیست به مسائل با عقل و خرد فکر بکنه چقدر دشوار بوده. امروز دشواره، حالا شما ببینید دیگه اون موقع چه خبر بوده. اصلا شاید هم همین دشوار بودن زندگی در میان مردمی که تازیانه دین و ایدئولوژی اینها رو فرمان بردار کرده بود باعث شد که خیام دست به نوشتن این رباعیات بزنه که علاوه بر نشون دادن تفکرش و عذابی که از زیستن میونه این مردم میکشه، یک تقابل منطقی با دین و ایدئولوژی هم نشون بده. دین خودش چیه؟ دین هم خودش نوعی از ایدئولوژی. عرض کردم خدمتون دین رو بخواین شما تعریف بکنید، دین مجموعه ای از احکام جبری و تکالیفی است که بدون چون و چرا انجامش بر همه واجبه. یعنی اصلا در قامت و قاموس ذهن یک انسان پرسشگر نیست این ماجرا که بپذیره این رو، زیر این میز میزنه، در این چارچوب نخواهد موند. امثال خیام و خیام. شما عرض کردم ایدئولوژی کارش اینه. به عنوان مثال فرض بکنید به شما بگن گاو مقدسه، شما دیگه اصلا نمیتونی به گاو حرف بزنی، نمیتونی شکی در این ترم، در این تعبیر ایجاد بکنی که آخه چرا، اصلا حق نداری بهش فکر بکنی، چه برسه به اینکه ایراد شک بکنی. و اما ارزش کار خیام خیلی بیشتر از این حرفایی که من و شما امروز میخونیم. چرا؟ چون امروز اگر کسی خط بطلان بکشه روی این افسانه هایی که مذاهب به خورد بشر دادن برای اینکه در خواب غفلت فرو ببرنش، کسی اگه امروز خط بطلان روی اینها بکشه کار عجیبی نکرده. علم تجربی در 100 سال گذشته یواش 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 خودش یکی یکی این افسانه ها رو باطل کرده، ذهن بشر رو آماده کرده برای شما. خیلی تعجب نمی‌کنید اگر اخبار دیگری رو هم بشنوید که با تعالیم مذهبی خیلی تناقض داره و با این افسانه ها خیلی همخونی نداره و باطلشون میکنه. تصورش رو بکنید، تصورش هم سخته. شخصی 1000 سال پیش
در زمانی این تفکر رو داشته که محیط سراسر دنیا درگیر تعصب بود، نه فقط این مرزبون، سراسر دنیا، و تقابلش هم کاملا رو در رو بود. یعنی حالا یه دونه مجیز نمیگفت یه دونه نقد کنه، یکی به نعل نمیزد یکی به میخ بزنه، صاف تمام قد و بیباک وای میستاد، نگاه میکرد به زاهد و عابد و صوفی و نقدشون میکرد. ادیان چی میگفتن؟ میگفتن ما مرکز عالمیم، همه چیز برای انسانها خلق شده و خب ما اصلا اشرف مخلوقات هستیم، هدف از خلقت ما هستیم. از این مثال هم کم نیست براتون بزنم. شما ببینید بشر باید به چه سطحی از خودپرستی برسه. این حرفا ممکنه برخورنده باشه حتی برای اون عزیزانی که در سیر و سلوک به سر میبرند و عرفان رو میپسندن و میپذیرند. ببینید انسان باید در چه سطحی از خودپرستی باشه که بگه کل این جهان خلق شده برای من بشر. یعنی 82 تا قمر دور زحل چند ده هزار میلیون کیلومتر اونورتر دارن میگردن دور زحل، اونا هم برای ما خلق شدن. اصلا این دید چقدر دید مسموم و خودپسندانه ایه. عرض کردم مثال کم نیست، حالا من یکیشو براتون عرض میکنم. بابا افضل همین رو میگه. من یک حدیث رو از حضرت داوود نقل میکنم خدمتون که میره به خدا میپرسه هدفت از خلقت چی بود؟ و خدا میگه که من یک کنز مخفی ام، من یک گنج مخفی بودم، بشر رو خلق کردم برای اینکه بنده رو کشف بکنه. خب شما این تفکر اصلا نمیتونی به خورد خیام بدی، نه به خورد خیام، نه به خورد کسانی که شبیه به او فکر میکنن، دنیا رو تجربی میبینن، دنیا رو حقیقی و عقلانی میبینن. اینا همه ماوراءالطبیعه است، اینا همه تصورات و افسانه است از دیدگاه این گونه افراد. بابا افضل کاشانی میگه افلاک عناصر و نبات و حیوان، نباتات هست، گیاهان، به زندگی نباتی اشاره میکنه. افلاک عناصر و نبات و حیوان عکسی از وجود روشن و کامل ماست. ما کاملیم، اینا همه برای ما خلق شده که ما از اینها استفاده بکنیم بریم خدا رو بشناسیم. خیام صاف رو در روی نگاه قرار میگیره. میگه شما چقدر خودپسندید. رباعی داره در این رابطه، میگه یک قطره آب بود با دریا شد، یک ذره خاک با زمین یکتا شد، آمد شدن تو اندر این عالم چیست؟ آمد مگسی پدید و ناپیدا شد. و شما چرا انقدر متوهمید؟ چرا انقدر خودپسندید؟ این توهم که همه چیز هدفمند خلق شده و اساساً همه چیز با نظم و بدون ایراد برای ما خلق شده، این از کجا اومده؟ و بعد سوال میپرسید از نواقص خلقت. البته اگر اسمش رو خلقت بذاریم یا اسمش رو خلقت میگذاشت. رگه های این نوع نگاه رو شما بعداً 300 سال بعد در شعر حافظ هم میبینید. اگه اشتباه نکنم بله، خیام در قرن 5 بود، حافظ در قرن 8 دیگه. حدود 300 سال بعد رگه های این تفکر رو یواش یواش شما در غزلهای حافظ هم حتی میبینید. حافظ هم تحت تاثیر خیام شعر میسرود. حالا از چه جهت من عرض میکنم که این تحت تأثیر خیام حافظ شعر میسرود؟ دوران تاریخیشون 300 سال گسست داشت، درسته، اما این 300 سال دستخوش گسست فرهنگی نبود. از زمان ورود اسلام تا سده ها بعد و حتی همکنون در این مرز و بوم علل خصوص تفکر ایدئولوژیک چنان دستخوش تغییر نشده و به روز نشده. حالا این اواخر به واسطه ظهور مدرنیته کمی فشار اومده به تفکر مردم که واقعیت جهان رو همون گونه که هست ببینن، انقدر افسانه پردازی نکنن. اما این تصورات یقینی کماکان هم همونطور که میبینید در بین مردم و خب بگذاریم هست. اما اگه یه مقدار دقیق‌تر نگاه بکنید، دوران حافظ کم کم، یعنی قرن 8 کم کم این ماهیت حقیقی ایدئولوژی مذهبی داشت نمود پیدا میکرد. و اگر قرن 5 رو دوران شکوفایی این تفکر اسلامی در نظر بگیریم، عملاً قرن 8 یواش یواش این تفکر داره نزول میکنه. کما اینکه میبینید از قرن 8 به بعد شخصیت برجسته‌ای در این وادی حتی در تفکر اسلامی ظهور نمیکنه. و عملاً قرن 8 رو میتونید، شروع قرن 8 رو قرن انحطاط تفکر اسلامی بپذیریدش و فکر بکنید راجبش. عرض کردم این تفکر ایدئولوژی کماکان رگه هاش هست در بین مردم، در عموم مردم، اما قرن انحطاط تفکر اسلامی بود و یواش یواش داشت
مردم هم داشتن میدیدن که ماهیت حقیقی ایدئولوژی مذهبی چیست. غزلی داره حافظ در این رابطه که بسیار هم غزل زیبایی است. من 2 بیتش رو براتون میخونم. میگه ز تندباد حوادث نمیتوان دیدن، در این چمن که گلی بوده است یا سمنی. تندباد حوادث دیگه ویران کرده همه چیز رو در قرن 8. میگه اصلا دیگه نمیشه دید توی این چمن قبلا یه گلی بوده، سمنی بوده. مزاج دهر تبه شد در این بلا حافظ، کجاست فکر حکیمی و رای برهمنی. نشون میده مزاج دهر دیگه تباه شده بوده، دوران انحطاط شروع شده، ساختار فرهنگ اسلامی درگیر فساد شده، عملا دیگه اصلا حکیم تولید نمیکنه. عرض کردم دیدید دیگه حتی در فرهنگ اسلامی هم بزرگی سرور نمیاره، چه برسه دیگه در عرصه خرد. هر قرنم بدتر از قرن بعدی میرسه تا قاجاریه، بعد میرسه به مشروطیه. یه لحظه یک بارقه های امیدی پیدا میشه که یک جهشی در این مسیر رخ بده که اون هم نشد و شما گرد این ناکامی رو روی تفکر امروزی مردم هم میبینید. بگذاریم. همونطور که عرض کردم خیام در حقیقت در ابتدا یک فیلسوف و یک ریاضیدان بود. بنابراین ذهن 2 تا 4 تایی داشت. بنابراین کسی که اینگونه فکر میکنه شالوده فکریش مستحکمه. شما تناقض نمیبینید در اشعارش. کلاً 160 تا 150 تا رباعی ازش در دسترس هست که مفاهیم اینها بسیار مستحکم. عرض کردم بارها 2000 تا رباعی ازش نقل شده که برخی این اواسط و این اواخر جعل شده برای اینکه تفکر او رو تغییر بدن، یا یه دقیقه بچسبوننش به مذهب، یه دقیقه بچسبوننش به تصوف، یه لحظه از این الحادها دست بکشن ببرنش به سمت مکاتب فکری خودشون. اما این گونه نبوده. حقیقتا تفکرش معلوم بوده، واضحه، اصلا بلا تکلیف نبوده. و نکته مهمی که عرض کردم همینه. یکی از دلایلی که شما تناقض در رباعیات خیام نمیبینید اینه که خب او شالوده فکری مستحکمی داشته، درگیر تناقض‌های یک شاعر صرف نشده. شما در شعر شاعرها ممکنه تناقض ببینید، به هر حال مقام شاعری است، یک لحظه حالی داره، یک لحظه حال دیگری داره. اما مقام تفلسف خیام این گونه نیست. شالوده فکریش کاملا مستحکمه. این یکی از دلایلش. یکی دیگه از دلایلش تمکن مالیش بوده. او وضع بسیار خوبی داشته. نقل شده وقتی که او فوت میکنه میرن ببیننش، میرن ببینن چه خبر شده، چی شده، چه اتفاقی افتاده که او فوت کرده در خونه. در حال خوندن کتاب ابن سینا بوده، در حالی که یک خلال دندون طلا رو لای کتاب گذاشته بود که فراموش نکنه که تا کجا رو خونده بود. یعنی با خلال دندون طلا دندونش رو تمیز میکرد. برای همین نیازی نداشت، نیاز مالی حتی نداشت که مدح اینو بگه، مجیز اون رو بگه. یه جای ایدئولوژی رو نقد کنه، جای دیگری حاکم همون ایدئولوژی رو مدحش رو بگه، مدح و ثنا بگه، برای شعر بگه. اینا نیازی به این مسائل نداشت، نیازی به چاپلوسی نداشت. اینا رو برای درک بهتر شرایط میگم. یعنی این نیست که شما ارزش به عنوان مثال کسانی که مجبور به انجام این کار بودن رو فراموش بکنید. حافظ این کار رو کرده، فردوسی این کار رو کرده، اینا چیزی از ارزش‌های اینها کم نمی‌کنه. هر کسی رو باید به فراخور وضعیت زندگی خودش ببینید. اگر بخواید این گونه رأی کلی صادر بکنید میشه همون تعصب، چیزی که خیام شما رو داره ازش نهی میکنه و میگه با خرد فکر بکنید. شرایط رو حقیقتاً ببینید، واقعیت رو ببینید یک نفر مواضعش در چه هنگامی چگونه بوده. از جمعی جهات به یک فرد نگاه بکنید، مثل فردوسی، مثل حافظ، از جمعی جهات که بهش نگاه بکنید متوجه میشید تفکرش چی بوده. به عنوان مثال که عرض کردم فردوسی میاد مدح سلطان محمود غزنوی رو میگه و خب میدونید در پلیلیست فردوسی لینکشو میذارم اینجا، حتما مراجعه بهش بفرمایید. براتون عرض کردم او در ادیشن دوم شاهنامه میاد مدح سلطان محمود رو میگه، میذاره داخل سرآغاز شاهنامه، چون چاره‌ای نداشته. او مجبور بود که این شاهنامه رو ببره بده به سلطان محمود، از فیلتر دربار رد شه که منتشر بشه. نشر اون موقع بود، چاپخونه اون موقع بود دربار. شما نمی‌تونید حرف بزنید تا دربار موافقت نکنه که. خود حافظ هم همین گونه بود. حالا حافظ به این نحو نه. حافظ هم مجبور بود گهگداری مدح این و اونو بگه. حافظ فقیر بود، در فقر زندگی میکرد و خب خیلی بی تکلف و صادقانه خودش راجع به این موضوع صحبت کرده. میگه حافظ از فقر مکن ناله که گر شعری نست، هیچ عاقل نپسندد که تو محزون باشی. وقتی شعرت انقدر زیباست، خودش رو تسلا میداد، خودش رو آروم میکرد. جای دیگه میگه حافظ از مشرب قسمت گله بی انصافی است، شعر چون آب و غزلهای روان ما را بس.
ما همین که داریم با همین زندگی میکنیم. گله نمیشه کرد از قسمت. حتی عرض کردم به همین جهت حافظ مجبور به مدیح سرایی برای پادشاهان میشد که زر و سیمی بگیره. جایی میگه مکارم تو به آفاق میبرد شاعر، از او وظیفه و زاد سفر دریغ مدار. چو ذکر خیر طلب میکنی سخن این است، که در بهای سخن سیم و زر دریغ مدار. پادشاه وقت داره میگه من میرم سفر، این ور میرم این ور میرم، برای تو در مدح تو شعر میخونم، تو رو بین مردم شخصیتت و مکارم اخلاقیت رو میبرم تا آفاق، مشهورت میکنم. حداقل یه خرج سفری بده به من دیگه. مکارم تو به آفاق میبرد شاعر، از اون وظیفه و زاد سفر دریغ مدار. یه خرج سفری به من بده. و از اون برای پادشاه هم میگه چون ذکر خیر طلب میکنی سخن این است، اگر میخوای از من که من برات مدح بگم، مدیح سرایی بکنم و در حقیقت تو رو شهرت ببخشم بین عوام، بین مردم، منم یه حرفی با تو دارم، یه سخنی دارم باهات. سخن چیه؟ که در بهای سخن سیم و زر دریغ مدار دیگه. من که دارم مدیحه تو رو میگم، مدح تو رو میگم، خب حداقل یه پولی هم به من بده. این نشون میده که او در فقر زندگی میکنه. خب گهگداری مجبور به تناقض‌گویی میشه. اگر از درون نقدی هم به اون حاکم داره، خب این گونه نمیتونه نقدش بکنه که میره و از او سیم و زر میگیره، مدح او رو میگه که امرار معاش بکنه. اما خیام از این خبرها نیست. خیام متموله، نیازی نداره که به این تناقض‌ها بیفته. بگذاریم از همه اینا. وقتی شما بررسی میکنید، گفته‌های گذشتم رو جمع‌بندی بکنم، خیام وسط این جامعه مطلق پرست زندگی میکنه، کسانی که حاضر نیستن فکر بکنن. و خب وقتی میرید از نگاه خیام به این زندگی نگاه میکنید، میبینید که خیام بسیار به این زندگی و جهان بدبینه. یعنی عملاً از عمق زندگی خیام شما خبردار میشید. از دریچه چشم او که به ماجرا نگاه میکنید، میبینید که او جهان رو یک تکرار بیهوده، بیخود و بی جهت ملال آور میبینه. روز شب میشه، شب روز میشه. یه سری به دنیا میان، یه سری از دنیا میرن. این زمانه قدار، این کوزگر دهر که خونخواره، فرزند رو از پدر و مادر میگیره، پدر و مادر رو از فرزند میگیره. یه عده رنج میبرن، یه عده خوشی میبرن و او عدالتی در تقسیم این رنج و خوشی و شادی بین مردم نمیبینه. و خب این گذران امور جهان رو یک تکرار بی هدف معیوب بی در و پیکر میدید که در یک سیکل معیوب دائما در حال تکرار شدن هست و حقیقتا هیچ هدفی در پی خودش نداره. و اصلا این تعبیری که او به معنای زندگی فکر میکرد یک تعبیر وحشتناک مدرنه. در 1000 سال پیش 1000 سال پیش اصلا کسی یه همچین عبارتی نداشت، در همچین موضوعی فکر نمیکرد که معنای زندگی چیه. حکما و عرفا و قس الهازا این اصلا تعبیری با این معنی نداشتن. فکر میکردن که اصلا در معنای زندگی غوطه‌ورن. همه چیز خلق شده برای ما، اشرف مخلوقات هستیم، ما به دنیا اومدیم در عالم معنا هستیم، در حقیقت نظم و ماوراء الطبیعه غرقیم. مثل این میمونه که به ماهی بگن از آب سوال بپرس. فکر نمیکردن اصلا به این موضوعات که معنی زندگی شما چیه. فکر میکنن خب معنای خلقت که مشخص ایدئولوژی داره، به ما میگه ما خلق شدیم که خدا رو پرستش بکنیم، او رو بشناسیم. در صورتی که این گونه نبوده. خیام طلب معنا میکرد، به این موضوع فکر میکرد و معنی توش نمیدید، هدفی توش نمیدید، حساب کتابی توش نمیدید. اساسا نظام عالم رو آشفته و کج و معوج میدید. معماری این عالم و به تبع اون معمار این عالم رو اگر میپذیرفت که این عالم معماری داشته باشه ناقص میدید. اگر معمار این جهان رو آفریده معتقد بود بسیار بی‌دقت. من برمیگردم به انتهایی ترین رباعی که براتون در قسمت قبلی خوندم دیگه. دارنده چو ترکیب تبای آراست، از بهر چه اوفکندشن در کم و کاست. چرا آخه این همه کم و کاست داره؟ شما چرا فکر میکنید با نظم خلق شده؟ همینجوری به آسمون فقط شما نگاه بکنید، پر از آنتروپی و بی‌نظمیه. درسته که داره میچرخه، ولی شما این دور شدن سیارات از هم، این آنتروپی دائمی، این چون همینجوری دارید میگذارید فلان شهاب سنگ میره میخوره به فلان سیاره، اینا بی‌نظمی است. اصلا اینا که در آسمانه، حالا او منجم بود به این چیزها بررسی میکرد و برخورد میکرد. بابا پایین رو نگاه بکنید، این زمینه که در زندگی میکنید شما نگاه بکنید، پر از نواقص خلقت،
پر از نقص ژنتیکی هست، پر از بیماری هست، پر از بی‌عدالتی هست. اگر شما اینها رو فرض بکنید نتیجه عمل کرده بشره، مگه همین بشر اشرف مخلوقات خدا نبود؟ مگه اصلا هدف خدا این نبود که کنز مخفیس و گنج مخفیس اینها رو خلق کرده که بیان فکر بکنن، او رو کشف بکنن؟ چرا رفتن به این سمت پس؟ خب این خودش یه نقص واضحه که نقص در ایدئولوژی شماست. گر نیکامد شکستن از بهر چه بود؟ خب حالا اگه خوب بود این چیزی که خلق کرد، مرگ چی این وسط؟ چرا باید یکی به دنیا بیاد کلی وقت صرفش بکنن؟ اصلا فرض بکنیم زیبایی هست که ببیننش و شما هدفی ازش داری، این به دنیا بیاد بزرگ بشه بمیره. خب اگه نیکه، شکستن و مرگ رو برای چی تو گذاشتی وسط این ماجرا؟ ور نیک نیامد این سوور عیب کراست؟ و خب حالا که من دارم نظام این خلقت رو اگر خلقت در نظر بگیریم از دید خیام اینقدر کج و معوج و با نقص میبینم، ببخشید اگه شما با این ایدئولوژی میایید به من میگید خدا این جهان رو از عدم و هیچ خلق کرده برای این مسائل، الان وقتی من این همه عیب و ایراد درش میبینم برم خیر کیو بگیرم؟ عیب کراست؟ این عیب به کی برمیخوره؟ حالا مسلما شما فرض بکنید زندگی در یک همچین شرایطی برای شخصی مثل خیام با یه همچین تفکری میان یک همچین مردمی چقدر عذاب داره. اونم زندگی با آدم‌هایی که اصلا به این مسائل فکر نمی‌کنن. یعنی شما همین الان هم بیرون برید در کوچه و خیابون از 50 نفر سوال بپرسید در رابطه با این مسائل، اصلا فکر بین طلب معنا نمی‌کنن. درگیر و اسیر روزمرگی شدن و خب مسلما زندگی در یک همچین شرایطی برای شخصی که شبیه به خیام فکر می‌کنه پر از عذاب و درد و رنج دیگه. طرح سوال میکرد درباره این جهان که آشیانه غم میدونستش. لکن چو در این غم آشیان آمدم، آخر کم از آن که من بدانم که کیم. حالا که این آشیانه غم هست، من با این وضعیت زندگی میکنم، من آخه نباید برم ببینم چه خبره، اینا کیان، من کیم، چرا به دنیا اومدم، اصلا ذات و جوهره من چیه، اصلا هدف من از زندگی کردن چیه. من از اینجا دیگه پل میزنم به رباعیات بعدی خیام، چون غماشیان مطرح میکندش زندگی رو، و پل میزنم به رباعیاتی که قرار امروز 3-4 تا رباعی براتون بخونم از قسمت دوم رباعیات خیام که حاوی 10 رباعی است با تایتل درد زندگی. خیام در رباعی 16 میگه امروز که نوبت جوانی من است، می نوشم از آن که کامرانی من است. عیبم مکنید گرچه تلخ است خوش است، تلخ است از آن که زندگانی من است. میگه حالا دوران شباب و ایام جوانی منه و من می نوشم و اینگونه کامرانی میکنم، اینگونه لذت میبرم. و خب نگیرید اینقدر به بعد خورده نگیرید که تو چرا می نوشی، چرا باده خاری. تلخه، درسته برای شماها تلخه این میی که من می نوشم، تلخه ولی برای من خوشه. چرا خوشه و چرا ازش لذت میبرم؟ تلخ است از آن که زندگانی من است. این می تلخه و من از خوردن این تلخی لذت میبرم، از این جهت که همزاد پنداری میکنم باش، چون زندگی من هم همینقدر تلخه. وسط دوران خردمندی هستیم، اما بین یک مشت متعصب که فقط درگیر مهملات هستن و نمیفهمن من چی میگم، من دارم زندگی میکنم. افسانه بافی میکنن برای خودشون، در همین افسانه هم چنان غرق میشن که گویی واقعیت هستن. میگن یه دروغ رو انقدر گنده بگو که کسی به شک نکنه، چنان افسانه‌ای مطرح میکنن و درش غرق میشن که انگار حقیقتا واقعیت داره. بنابراین خب من وسط یه همچین جمعی زندگی میکنن دیگه. این افسانه رو براتون میگن که شما رو در خواب فرو ببرن که فکر نکنید دیگه. مسلماً من اذیت میشم در یک همچین جامعه زندگی بکنم، تلخه این زندگی برای من، مثل همون جام شراب میمونه. برای همین باش همزاد پنداری میکنم دیگه. عرض کرده بودم که حافظ هم تحت تاثیر خیام غزل میگه، حالا او کمی ملایم‌تر میگه، اونم میگه جنگ 72 ملت همه را عذر بنه، چون ندیدند حقیقت ره افسانه زدن. اینا چون پاسخی برای این که ما از کجا اومدیم و به کجا میریم پیدا نکردن، این جنگ 72 ملت و 72 فرقه رو مطرح کردن. این افسانه است برای اینکه شما در خواب فرو برید، درگیر روزمرگی بشید و فکر نکنید. بعد همینها که این گونه فکر میکنن و افسانه بافی میکنن، میان به من خیام خورده میگیرن که تو چرا می نوشی، چرا شراب میخوری؟ چون شبیه زندگیم تلخه دیگه. کی تلخش کرده؟ شما. با چی تلخش کردید؟ با توهمات و
بیفکری که نسبت به عالمی که در زندگی میکنید دارید دیگه. حافظ همینو داره، کمی خوشخلق‌تر میگه حدیث از مطرب و میگو و راز دهر کمتر جو، که کس نکشود و نکشاید به حکمت این معما رو. انقدر افسانه برای من نگید دیگه، افسانه ها پر از فسونه. حدیث از مطرب و میجو، میو بیای وسط بخوریم حداقل فارغ بشیم از این موضوع. کسی نتیجه این سوالات رو پیدا نخواهد کرد. در رباعیه 17 میرسیم به نتیجه زیستن در کنار این آدم ها و نتیجه زیستن در دنیایی که هیچ حساب و کتابی نداره. میگه گر آمدنم به من بودی نامدمی، ور نیز شدن به من بودی کی شدمی. بهزان نبودی که اندرین دیر خراب، نه آمدمی نه شدمی نه بودمی. میگه اگه به من بود من بلنشم بیام تو این دنیا که من اصلا نمی اومدم تو این دنیا. چیه این دیر خرابی که من توشم؟ ور نیز شدن به من بودی کی شدمی. اگه قرار بود زندگی کردن به من باشه که اصلا من نمی اومدم در این دنیا. یک تعبیری هم هست که انسان متولد شد چون خودش میخواست. میگه نه اگه به من بودی که من غلط کردم، من اصلا نمیخواستم. ور نیز شدن به من بودی کی بودم. من چرا باید بخوام در این دنیای زندگی بکنم که نه مبدأش معلومه و نه آخرش معلومه، میون آدم هایی که نه مبدأ رو میشناسن و نه انتها رو میشناسن و فرض میکنن که جفتش رو میشناسن. بهزان نبودی که اندر این دیر خراب، نه آمدمی نه شدمی نه بودم. بهتر اصلا نباشیم در این دیر خراب که اصلا نه بیایم نه بمونیم نه بریم. این معنی پوچگرایی است که در اپیزود اول عرض کردم خدمتتون. البته پوچ نه، از این نتیجه گیری هم داره که در انتهای اپیزود عرض میکنم. جای دیگری هم بیان کرده در رباعیه دیگری، اینقدر از دست این نظام خلقت که ایدئولوژیک میپندارنش و فکر میکنن که نظم داره اینقدر شاکی بود. میگه گر بر فلکم دست بودی چون یزدان، برداشتمی من این فلک راز میان. اگه من دست من بود مثل یزدانی که شما میفرمایید خلقش کرده مثل خدا، اگه من دسترسی داشتم این فلک رو از میون بر میداشتم با این نظام کج و معوجش. از نو فلکی دگر چنان ساختمی، کازاده به کام دل رسیدی آسان. از نوع فلکی می ساختم خودم که کسی وقتی میخواد به خواسته دلش برسه انقدر عذاب نکشه، انقدر درگیر بی‌عدالتی نشه. اومدیم وسط این دیر خراب، در انتها هم دره مرگ منتظر ماست. این مثل یک اژدهایی با دهن باز در همین نزدیکی ایستاده منتظر ما رو این مرگ ببلعه. آخه چرا؟ کار را هم تموم خواهد کرد. ادیان سامی به شما میگن که این اژدها رو نبینید، برای شما افسانه بافی میکنن که این مرگ شما پایان زندگی نیست، این جهان که دیگه تموم نمیشه، شما به دنیا میای، روح شما میره بالا و میزه جهان و آخرت و این مسائل که همتون دیگه کم نشنیدید. اینا میخوان که شما این اژدهایی که با دهان باز، این اژدهای مرگ که ایستاده روبروتون رو نبینید. میخوان شما نبینید و افسوس نخورید که قراره بمیرید و از بین برید. براتون افسانه پردازی میکنن و افسانه‌ای که پر از فسونه که این جهان پایان کار نیست، ولی دریغ و صد افسوس که اینا همش افسانه است. مرگ پایان کار خواهد بود و جهان باقی در کار نیست، جای دیگه‌ای با دریغ و افسوس اینو میگه. ابر آمد و باز بر سر سبزه گریست، بی باده گل رنگ نمی باید زیست. این سبزه که امروز تماشاگه ماست، تا سبزه خاک ما تماشاگه کیست. میگه تمامه، برسید به خط پایان، واقعا تمامه. یعنی فکر نکنید که تو این دنیا هم اسیرتون نکنن که این کارو بکن، اون کارو بکن، اون کارو بکن برای قصر بعدی در جهان بعدی. از این خبران نیست. حقت رو باید از این دنیا بگیری، انتقامت رو از این مدت کوتاهی که درش زیست میکنی باید بگیری. روایتی در این باب هم داره، حالا میرسیم بهش. مرگ اتمام کار خواهد بود و از این خاکی که ما درش دفن شدیم و بهش تبدیل شدیم سبزه خواهد رست. دیگه اگه خیلی ما شانس بیاریم یک کوزه‌گری بیاد و اون خاکی که ما باش خلط شدیم، قاطی شدیم رو برداره ببره در کوزه‌گری خودش، با گلی آغشته بکنه، ازش یک کوزه‌ای از این خاک ما درست بکنه که در شراب بریزه، بلکه ما با این شرابی که در این کوزه ریخته شده روح بگیریم و زنده بشیم. داره در رابطه با این هم رباعی داره، میگه روزی که نهال عمر من کنده شود، و اجزام ز یکدیگر پراکنده شود. گرزان که صراحی کنند از گل من، حالی که ز باده پر کنی زنده شود.
این جسم این کوزه از من دیگه، از خاکی که من درش بودم و اگر شراب در این بریزید، منی که امروز می میخورم چون با تلخی زندگی من همزاده، اون روز هم اگه می رو در من بریزید قطعاً زنده خواهم شد. این گونه گلایه میکنه از جهان بیدر و پیکری که فقط یک سیکل معیوبه و هی تکرار میشه و هی کش پیدا میکنه و رنج میده و در انتها هم میمیریم و دفن میشیم. عرض کردم حافظ هم تحت تاثیر اوست. حافظ هم تعابیر این گونه داره، کمی ملایم‌تر شکایت میکنه. عرض کردم او اگر دقت بکنید خیام فقط شکایت داره میکنه. حافظ حالا این بین یکی به نعل میزنه، یکی به میخ میزنه، شکری میکنه، یه شکایتی میکنه و میرسیم به اون سر طیف که مولانا هست که شکایتی نداره و راضی هست به این شرایط و لذت میبره ازش. حافظ میگه زان یار دلنوازم شکریست با شکایت دیگه. گر نکته‌دان عشقی خوش بشنو این حکایت. داره شکایت هم میکنه از زندگی. بیمزد بود و منت هر خدمتی که کردم، یارب مباد کس را مخدوم بی عنایت. ما که بندگی رو کردیم، بیمزد و منت هم بندگی کردیم، یارب مباد کس را مخدوم بی عنایت. خدایا اصلا نیار اصلا کسی رو تو این دنیا، کسی نباشه در شرایط من که خدمت کنه، بندگی کنه و هیچ عنایتی هم نبینه. در زلف چون کمندش ای دل مپیچ، کانجا سرها بریده بینی بی جرم و بی جنایت. این گونه شکایت میکنه، میگه اصلا درگیر این سر اینجا بریده میشه بی جرم و بی جنایت. اینجا عدالتی نیست، اینجا اعتدالی نیست. اما خب در ابتدا شکر و شکایت رو با هم مطرح میکنه و در انتها میگه از هر طرف که رفتم جز وحشت هم نیفزود. زنهار زین بیابان وین راه بی نهایت که در و پیکرم نداره، آخرش هم معلوم نیست. میرسیم به رباعی 18 از عمر خیام، یکی از زیباترین و عجیب و غریبترین رباعیاتش. حقیقتا خیلی بهش فکر بکنید. یعنی واقعا عرض کردم در ابتدای پست مثل یک سیلی محکم بر صورت خیس میمونه. حقیقتا هست، تکونتون میده. میگه از آمدن و رفتن ما سودی کو، و از تار وجود عمر ما پودی کو. در چنبر چرخ جان چندین پاکان می سوزد و خاک می شود، دودی کو. عرض کردم اینا رو داره شخصیتی میگه، این رباعیات رو، که انواع و اقسام خدمات رو به بشر ارائه کرده. حل معادله درجه سوم، بخشی از علم جبر، ستاره شناسی و تدوین دقیق ترین تقویم عالم که هنوز هم ازش بعد 1000 سال استفاده میکنه. او میگه از آمدن و رفتن ما سودی کو. این سود منظورش اینه که هدف چی بود. بس تار وجود عمر ما پودی کو. من از بچه‌ها میخوام عکس تار و پود رو این بالا بندازن که من بتونم شرح بدم خدمتشون. و این پارچه، این تارها در بستر یک پودی تنیده میشن. این پود یک رشته‌ایه که در راستای افقی هست و تار به این شاکله‌ای که افقی هست عمودی بافته میشه و خب این ساختار تبدیل به یک پارچه میشه. میگه اگر وجود ما یک تاری است که باید در بستر یک پودی بافته بشه و اگر این پود همون نظام هدفمند خلقته، از تار وجود عمر ما پودی کو. ما داریم در بستر چی بافته میشیم؟ نتیجه این یک موضوع هدفمند نخواهد بود. در چنبر چرخ جان چندین پاکان میسوزد و خاک میشود، دودی کو. چنبر یعنی محیط دایره وار. میگه در این دایره جهان هستی و این خلقت آدم‌های بسیار بزرگی هستند که خاک میشن. در چنبر چرخ جان چندین پاکان میسوزد و خاک میشود. حالا یکی سوخته میشه، یکی خاک میشه به روش‌های متفاوت. در حقیقت مراسم مرگی که اشاره میکنه. میگه دودش کو. هیچ اثری هم ازشون نمیمونه. پس این هدف خلقت چی بوده؟ در انتها چه سودی داشته؟ برای خود شخص که این سود اصلا قابل ذکر نیست. حالا شخصی اگه اثری هم در دنیا بذاره که خب خودش میمیره، نتیجه این اثری که گذاشته رو نمیبینه که. چه سودی برای اون بشر داره؟ چه سودی اصلا برای این بشر رو به انحطاط داره؟ من وصلش میکنم به خود خیام. این بشر بیفکره. اصلا فرض بکنید همین خیام دقیق ترین تاریخ دنیا رو هم تدوین کرده. باش، گیرم که یک تقویم جلالی دقیقی داریم.
نقطه اعتدال بهاری رو هم به بهترین شکل و دقیق ترین شکل ما تخمین میزنیم. میدونیم کی بهار میشه دقیق و میدونیم کی سبزه ها قراره دوباره سر از خاک در بیارن. حالا گیرم که این رو هم محاسبه کردیم، آیا با سر رسیدن بهار و سر زدن سبزه از خاک ما هم از گور سبز میشیم؟ فایدهش برای ما چیه؟ حالا شما هی 0 رو به 0 اضافه کن مجموعش میشه 0 دیگه، چه تفاوتی داره؟ امروز دارن میرن میگردن حیات توی مریخ پیدا بکنن، برن آب تو مریخ پیدا بکنن، شرایط حیات رو توی مریخ پیدا بکنن. یک نفر مغز آدم منفجر میشه. یکی به این موضوع فکر نمیکنه که آقا حیات در همین کره‌ای که در این زندگی میکنیم هست، چرا این رو به گند دارید میکشید؟ میخواید برید اونجا هم حیات پیدا بکنید که اون حیات رو هم نابود بکنید؟ جای دیگه خودش میگه از آمدنم نبود گردون را سود و از رفتن من جاه و جلالش نفزود و از هیچ کسی نیز دو گوشم نشنود که این آمدن و رفتنم از بهر چه بود. آخه من مثلا برای چی اومد رفتم؟ حالا اینا رو هم کشف کردم، در اختیار شما قرار دادم، حالا شما هم میاد از اینا استفاده بکنید، بعد شما هم میمیرید منم میمیرم. خب این سیکل معیوب چیه؟ حافظ همین گلایه ها رو میگه. کمی معتدل‌تر عرض کردم تحت تاثیر خیام بود. میگه به کجا برم شکایت، به که گویم این حکایت، که لبت حیات ما بود و نداشتی دوامی. ادامه پیدا نمی‌کرد. این زندگی، این لذت دوام نداره. اگر این شراب خام است، اگر آن حریف پخته، به 1000 بار بهتر ز 1000 پخته خامی. برای همینه که میرم سمت شراب. دوام نداره این جهان که. و میرسیم به رباعی آخری که امروز براتون تشریح میکنم، رباعی 19 که من هرچی از زیبایی این رباعی برای شما حرف بزنم کمه. افسوس که بیفایده فرسوده شدیم و از داس سپهر سرنگون سوده شدیم. در داو و ندامتا که تا چشم زدیم، نابوده به کام خویش نابوده شدیم. افسوس که بیفایده فرسوده شدیم. این فایده اشاره میکنه به همون هدف از خلقت. میگه هدفی نداشت، بی خود و بی جهت به دنیا اومدیم، رشد کردیم، از یک نقطه‌ای به بعد هرچی هم که داشتیم این جهان از ما گرفت، فرسوده شدیم، خمیده شدیم و از بین رفتیم. و از داس سپهر سرنگون سوده شدیم. من عرض میکنم اینجا براتون که چرا فکر میکنم این داس آس بوده ولی داس نوشته شده به اشتباه. اول با همین مسیر میریم و تفسیرش میکنیم. ببینید میگه داس سپهر سرنگون. داس رو اگر در نظر داشته باشید یه ویژگی خاص داره. اولا تمام اجسام برنده‌ای که ازش استفاده میکنیم، تمامش که نه اکثریت قریب به اتفاقش، لبه بیرونیش تیزه. چاقو که استفاده میکنیم، شمشیر لبه بیرونیش که برای تهاجمه تیزه، اما داس این گونه نیست. داس یک دسته داره، خمیده است به این سمت و لبه داخلیش تیزه. و این نیم دایره بالای داس رو تشبیه کرده به این دایره که دایره جهان هستی و این جهانی که درش زندگی میکنیم، این زمینی که درش زندگی میکنیم، این طاق آسمانی که دایره وار هست، اما تیزیش رو به درون و رو به ماست. و از داس سپهر سرنگون، این سپهر و این آسمان و این جهانی که سرنگون و ویرانه، مثل همین داس که عوض لبه بیرونیش لبه داخلیش تیز هست. از این داس، از این فشار این زندگی سرنگون سوده شدیم. سوده شدن یعنی فرسوده شدن و از بین رفتن. و اشاره به یک موضوع دیگر هم داره، از کلمه داس استفاده کرده که عرض میکنم. در داو و ندامتا که تا چشم زدیم، نابوده به کام خویش نابوده شدیم. زندگی که کوتاه توی یک چشم به هم زدن هم تموم میشه. تا میایی به کام دلت و به آرزوت برسی، هنوز نرسیده نابود خواهی شد. با داس هم نابود خواهی شد. داس رو نمیدونم دقت کردید یا نه، وسیله است که کشاورزان مخصوصا برای درو گندم استفاده میکنن. باعث میشه که از بیخ بزنن این شاخه گندم رو، چون داخلش گرد هست و میتونه تا اون پایین بره، از بیخ میزنن. برای همین هم میگه ما تا نیامده هنوز به آرزومون نرسید، از بیخ قطع میشیم. و اشاره به این میکنه اگر داس رو درست فرض بکنیم که خب عزرائیل فرشته مرگ وقتی میاد سراغ شما، اگه دقت بکنید با یک داس میاد سراغ شما. نگاه ایدئولوژیک هستش. حالا عرض میکنم چرا میتونه آس باشه و داس به اشتباه نوشته شده باشه. اصلا دیگه دیوانه کننده میکنه این رباعی رو اگر ما با کلمه آس بخونیمش. حتما نظرتون رو برام بنویسید در این رابطه.
آس به سنگ رویین یا زیرین آسیاب گفته میشه و خب روش آسیاب اینه که گندم این بین هست و این میچرخه برای اینکه سایشش بده، آسیابش بکنه و وصلش بکنید به خیامی که منجم بود و این چرخش ستارگان و آسمان رو میدید و وقتی سرنگون باشه مثل سنگ رویین آسیاب میمونه. این آس سپهر سرنگون یعنی یک سنگ که سنگ زمینه که ما روش هستیم و یک آس و سنگ هم که سنگ سرنگون شده آسمان روی این آسیاب هست و این داره با همین چرخش دائمی شبانه روز ما رو سوده و فرسوده میکنه و در انتها که درد و ندامت ها که تا چشم زدیم هنوز نرسیده به آرزومون نابود خواهیم شد، چون در یک چشم به هم زدن این زندگی بی هدف هم تمام خواهد شد. اما برخی امثال دکتر سروش عزیز که من بزرگترین مولانا شناس معاصر میدونمش، میگه این نگاه خیام فقط طرح سؤال و نتیجه گیری ازش نمیکنه، راهکاری ارائه نمیده. خیر، راهکار ادامه میده، بیاید با امید تمومش بکنیم. همین شکلی هم زندگی رو نگاه نمیکنه و الا همین فرصت محدود رو هم با خودکشی از خودش قطعا میگرفت خیام. این گونه نیست، راهکار به شما ارائه میده. میگه همه اینها رو دیدید. زندگی میون این مردمی که فکر نمی کنند و با عقل و خرد نگاه نمی کنند به جهان رو میبینید چقدر مشکله. این زندگی که با یک چشم به هم زدن تموم میشه و نابود میشیم، به آرزو نرسیده، میبینید چقدر مشکل و دردناکه. این عمر محدود و این فاصله چشم به هم زدن رو غنیمت بشمارید، لذت ببرید، شادخوار باشید، می بنوشید، از زیبایی های جهان لذت ببرید. انتقام خودتون رو از این مدت زمان کوتاهی که زیست میکنید با شاد بودن بگیرید. اون میخواد شما رو ناکام بذاره، شما شاد باشید، لذت ببرید از زندگی و نذارید که این عمر کوتاه آسیب بزنه بهتون و اذیتتون بکنه. از دی که گذشت هیچ از او یاد مکن، فردا که نیامده است فریاد مکن. میگه من به این چیزا فکر کردم، رنجشو دیدم، شما نمیخواد فکر بکنید، لذت ببرید. بر نامده و گذشته بنیاد مکن، حالی خوش باش و عمر برباد مکن. لذت ببرید، عمر کوتاه، برباد مده. جای دیگه هم میگه ای دوست بیا تا غم فردا مخوریم. وین یک دم عمر را غنیمت شمریم، فردا که از این دیر فنا درگذریم. همتون شنیدید با 7000 سالگان سر به سریم. باز طعنه میزنه به اون ایدئولوژی که حضرت آدم 7000 سال پیش حبود کرد بین ما. میگه هیچ فرقی بین ما نیست، با همون 7000 سالگانی که اینا میگه سر به سریم. بمیریم هیچ فرق نمیکنه، اون برام خبری نیست. جای دیگری هم با این ربایی تموم میکنم پست رو، برای اینکه به شما هشدار بده جدی‌تر، با همون لحن منطقی هم تند و تیزش. میگه هنگام سپید دم خروس سحری، دانی که چرا همی کند نوحه گری؟ یعنی که نمودند در آینه صبح، که از عمر شبی گذشت و تو بیخبری. نذارید شب و روزهاتون همین گونه بیخبر سپریش. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید لطفا همین الان سابسکرایب بفرمایید، زنگوله کنارش رو بزنید، از بقیه پست‌ها جا نمونید، حتما پست رو لایک بکنید، فراموش نکنید، حتما نظرتون رو برای من کامنت بکنید. اگر 4 اپیزود قبلی رو هم تماشا نفرمودید حتما تماشا بفرمایید. شبکه‌های اجتماعی ما همیشه این کنار هست، بچه‌ها قرار میدم براتون، لینکش رو هم در دیسکریپشن تقدیم حضورتون می‌کنن، حتما عضو بشید. به افزایش در حقیقت مخاطبان ما کمک میکنه و این باعث میشه که پست‌های ما بیشتر دیده شه، افراد بیشتری به تفکر ترغیب بشن. البته هر نوع تفکری، تفسیر مثنوی داریم، فردوسی داریم، خیام هم در کنارش. و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پوئتری رو دارید، اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل استفاده بفرمایید. همیاریتون رو به ما برسونید، بسیار به ما کمک میکنه در فرایند رسوندن پست‌ها به دست شما، قطعاً ایجاد تسریع خواهد کرد. در پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.